به نام یاد خداوند بخشنده مهربان، به درس جدیدی از کتاب استارتر امریکن انگلیش فایل خوش آمده. امیدوار هستم که جور صحت و سلامت باشین و لباس عافیت بر تن داشته باشین. درس 11 بی است Strangers on a Train، ناشناسا در قطار یا بیگانه ها در قطار. Stranger برای اشخاصایی گفته میشه که نمیشناسین. به طور مثال یکی از در مسیر راهی که در حرکت هستین، یک آدم غریب، یک آدم بیگانه، یک آدم ناشناس میاد با شما ملاقات میکنه. تا اینکه شما او را میشناسین، او برای شما استرنجر است. چی است؟ یعنی بیگانه است. عنوان هم که اینجا ذکر کرده Strangers on a Train، بیگانه ها در قطار یا ریل. یک سوالی که اینجا کرده Where did he see her؟ او را کجا دید؟ He saw her on a train. او را در قطار یا در ریل دید. در قسمت گرامر ازی ما simple past more irregular verbs، افعال بیقاعده بیشتری را میخوانیم. و در قسمت vocabulary common word 3 irregular verbs، افعال عام سومش و قسمت افعال بیقاعده را میخوانیم. و بخش pronunciation silent consonants و صامت های بی صدا یا بی صداهای صامت را میخوانیم. در قسمت یکی ازی در این درس چون نوار strangers on a train است، یک دو شخصی است که قرار است در یک ریل با یکدیگرشان ملاقات بکنن و با یکدیگرشان آشنا شوند. در قسمت یکی از common verb 3 افعال عام سوم است. گفته complete the questions with a verb from the list، تکمیل بکنین سوالات همراه با یک فعلی که در این لیست قرار داره. arrive میشه رسیدن، buy خریدن، learn آموختن، meet ملاقات کردن، say گفتن، stay میشه ماندن و think میشه فکر کردن. خب بیایم تکمیل بکنیم. گفته how do you nice to meet you in your language. پس وقتی ما میگیم که از ملاقات شما خوشحال میشم، در زبانتان چی میگیم؟ میگیم how do you say، چگونه میگین از ملاقات شما خوشحال شدم در زبان شما، یا همین nice to meet you را در زبانتان چگونه میگین. گفته do you things on the internet what؟ معمولا در اینترنت چیکار میکنیم؟ یک چیزی را خریداری میکنیم. پس چون میگیم do you buy things on the internet؟ آیا چیزهایی را خریداری میکنین در اشیا خریداری میکنین در اینترنت؟ what چی؟ where do you usually your friends on the weekend؟ where do you usually stay your friends؟ خب where do you usually meet؟ بهتر میاد که ناشه بکنیم meet your friends on the weekend. معمولا کجا دوستایت در آخر هفته ملاقات میکنیم. what do you think of classical music؟ با موسیقی کلاسیک چی فکر میکنیم؟ do you want to learn another language؟ which language؟ میخوای زبان دیگه بیاموزی؟ کدام زبان؟ do you sometimes ببینیم stay late to work or school؟ do you sometimes arrive؟ آیا این بهتر میه arrive late to work or school؟ آیا بعضی وقت دیر به کار یا مکتب میرسی؟ did you stay in a hotel on your last vacation؟ در تعطیلات آخری در هتل موندی؟ was it good؟ خوب بود؟ این سوالا را از دوستان پرسان میکنین و جواباش هم دریافت میکنین. گفته how do you say nice to meet you in your language؟ ما در زبان خودمان میگیم از ملاقات خوشحال شدم یا خوشحال شدم دیدمت.
دیدن شما باعث خوشبختی است. Do you buy things on the internet? Yes, sometimes. Yes, I do, sometimes. I buy some clothes from internet. Where do you usually meet your friends on the weekend? In one of my friends' house, usually and normally. What do you think of classical music? I love classical music. They are fantastic. Do you want to learn another language? Yes, I do. Which language? I want to learn the German language. Do you sometimes arrive late to work or school? Yes, sometimes. Yes, I do. I sometimes arrive late at school. To school. Did you stay in a hotel on your last vacation? No, I didn't. I stay in my relative's house. Was it good? Yes, it was good. خب بریم به صفحه 130 کتاب بخش دومی از فعلا را کار بکنیم. خب اینجا گفته listen and repeat the verb phrases. گوش بگیریم تکرار بکنیم افعال عبارتی را. Call a friend. تماس گرفتن با یک دوست. Find a job. یک وظیفه پیدا کردن یک وظیفه. میگه من با دوستم زنگ میزنم. به یک دوستم زنگ میزنم. I call a friend. You call a friend. She calls a friend. Get a letter. یک نامه گرفتن یا به دست آوردن یک نامه. Give a present. یک تحفه گرفتن یا یک هدیه دادن. Give دادن. A present یک تحفه دادن، یک هدیه دادن. Leave the house خانه را ترک کردن. Lose your keys کلیهایش یا از دست دادن کلیهایتان. Send an email فرستادن یک ایمیل. Take an umbrella گرفتن یک چتری. Tell somebody a story به کسی قصه گفتن. Turn on the light روشن کردن چراغ. Turn off the light خاموش کردن چراغ. Wait for the train منتظر ماندن برای قطار. اینا را کوشش بکنین برای خودتان جمله بسازین. به طور مثال بگید when the rains come I take an umbrella. زمانی که باران میباره من یک چتری میگیرم. میگم I send an email to my old friend. من یک ایمیل به یک دوست قدیمی میفرستم. خب اینجا هم که مشکل نیست، کافی است که شما اینا را یاد بکنین، ذخیره داشته باشین تا بعداً نیاز میشه ازش استفاده بکنین. در قسمت دی از گفته complete with the opposite verb تکمیل بکنین با فعلهای متضاد یا خلاف یا برعکسش یا ضد میگیم. اینجا گفته did he lose his watch. آیا او ساعتش از دست داد یا گم کرد؟ متضادش چی میشه؟ گم کردن پیدا کردن میشه. میگم did he find his watch. آیا ساعتش پیدا کرد؟ I sent a lot of text messages. میگیم I get a lot of text message یا received هم میتونیم استفاده بکنیم، get هم میتونیم استفاده بکنیم. I get a lot of birthday gifts. و دادن در انگلیسی چی میگه؟ gave. I gave a lot of birthday gifts. ببینید اینجا گفته the train arrives at 2:30. قطار یا ریل ساعت 2:30 میرسه. The train leaves at 2:30. Please turn on the computer. لطفاً کامپیوتر رو روشن بکن. اگر بگیم خاموش بکن چی میگیم؟ Please turn off the computer. لطفاً کامپیوتر رو
خاموش بکن. خب اینجا هم فکر کنم مشکلی نیست، کافی است که شما اینا رو حفظ بکنین، ذخیره بکنین در برینشتان یا در مغزتان که بعدها نیاز میشه. در قسمت reading and listening ازی گفته read and listen to the story in pairs. Ask and answer the questions after each part. بخونن و گوش بگیرین به قصه که اینجا هست. زمانی که قصه ازی را گوش کردن، قصه خیلی جالب و دلچسبی است. در جوره بپرسین و پاسخ بدین به سوالات بعد از هر بخش. خب من یک باری را سریع میخوانم، بار دوم ترجمه میکنم که بهتر متوجه شوین. Strangers on a train. بیگانه ها در قطار. خب بار اول ترجمه نمیکنم، فقط گوش بگیرین چگونه خوانده میشه. Part 1 بخش 1. When the train stopped, I opened my eyes and looked out of the window. I saw her on the platform, a tall, blonde woman with dark blue eyes. The train left the station as usual at 6:20. The 6:20 was full. Excuse me, can I sit here? I opened my eyes again. It was the tall, blonde woman. Sure, I said. She sat down next to me. There was a nice smell. Channel number 5, I thought. I started to listen to music on my phone. I love you, Ma. Excuse me? I said. You're listening to you, Ma. I love classical music. We talked about music until the train arrived at Sound Station. Coffee? She said. I looked at my watch. Okay, I said. I bought 2 coffees at the station cafe. We sat and talked. Her name was Olivia. She told me that she worked in Boston. What do you do? I asked. I work in real estate, apartments and houses. What do you do? I work for Citibank. That is interesting, said Olivia. Do you live in Boston? Yes, I have an apartment near the river. I told her the street. Wow, that's an expensive part of Boston. I looked at my watch. It is late. Time to go. I can drive you home, she said. I live near you. She smiled. Her eyes were very blue. Part 3. Her car was in the parking lot. It was an Audi TT. Nice car, I said. She drove fast, very fast. She stopped outside my apartment. We said goodbye, and I gave her my phone number. The next morning, there was a text message from Olivia. I really want to see you again Friday. On Friday morning, she called me. I have 2 tickets for the UU Ma concert tonight. Can you get them from the box office at 7:15? We can meet at the theater cafe at 7:30. The concert starts at 8. Part 4. I arrived at the theater at 7. I got the tickets and I waited in the cafe. I read the newspaper. Olivia didn't come. I looked at my watch. It was 7:45. I looked at my phone. There was a text message. Sorry, in a meeting. See you in the theater. Leave my ticket at the box office. I left her ticket at the box office and found my seat. The concert started, but Olivia didn't arrive. At 9, I called her, but her phone was off. I sent her a text. Where are you? I was angry. I left the theater and went home. I opened the door of my apartment and turned on the light. بعد داد اینجاست. بیایم یک بار ترجمه بکنیم که
چی گفته؟ پارت اول، بخش اول. گفتیم عنوانش هست بیگانه ها در قطار. گفته when the train stopped، زمانی که ریل یا قطار توقف کرد، I opened my eyes and looked out the window. چشمای ما باز کردم و از کلکین بیرون نگاه کردم. I saw her on the platform. او را در راهرو دیدم. A tall blonde woman with dark blue eyes. یک خانم مویطلایی دراز یا بلند همراه با چشمای آبی تاریک. The train left the station as usual. طبق معمول قطار یا ریل ایستادگاه را ترک کرد. The 6:20 was full. 6:20 که پر بود. Excuse me, can I sit here? معذرت میخوایم میتونم اینجا بشینم؟ I opened my eyes again. دوباره چشمم باز کردم. It was the tall blonde woman. خانم مویطلایی دراز بود. Sure, یقینا. I said, من گفتم. She sat down next to me. کنار من نشست. There was a nice smell. بوی خوبی بود. Chanel number 5. Chanel number 5. I thought. من فکر کردم یا گمان کردم. I started to listen to music on my phone. من شروع کردم به شنیدن موسیقی در تلفنم. I love you ma. ما یو ما را دوست دارم. Excuse me, I said. من گفتم ببخشید. You're listening to you ma. شما در حال شنیدن به موسیقی یو ما هستین. I love classical music. من موسیقی کلاسیکی را خوش دارم. We talked about music until the train arrived at the south station. ما در مورد موسیقی تا زمانی که قطار به ایستادگاه جنوب رسید صحبت کردیم. Coffee, she said. او گفت قهوه. I looked at my watch. Okay, I said. و ساعتم نگاه کردم. خب اوکی گفتم. من اوکی گفتم. سوالی اولی که اینجا کرده گفته where. خب داره کار میکنیم و سوالاشو ما انجام میدیم که بهتر متوجه شویم. گفته where did the man first see the woman. اولین بار مرد کجا دید خانمه؟ نگیم he saw her at the platform of train. او در راهروی ریل دید. What was the woman's perfume. عطر خانم چی بود؟ میگیم Chanel number 5. Chanel number 5 بود. What did they talk about. آنها در مورد چی صحبت کردن؟ میگیم they talked about Yo-Yo Ma, a singer of classical music. What did they do when the train arrived. آنها زمانی که ریل رسید چیکار کردن؟ They went to the cafe and requested for a cafe. خب کی قهوه را درخواست داد؟ She said coffee. When the train arrived at South Station, she said coffee. زمانی که به ایستگاه جنوب رسید خانم گفت قهوه. Part 2. I bought 2 coffees at the station cafe. 2 دانه قهوه از قهوه خانه ایستگاه خریدم. We sat and talked. نشستیم صحبت کردیم. Her name was Olivia. نامش اولویا بود. She told me that she worked in Boston. برام گفت که در باستان کار میکنه. در باستان کار میکرد. What do you do? I asked. من پرسیدم چه کار میکنی؟ I work in real estate, apartments and houses. ما در اینجا ریال استیت املاک ها نشان میده یا راهنمای معاملات میگیم. خانه ها و اپارتمان ها و خانه ها. What do you do? چه کار میکنی؟ I work for City Bank. من برای سیتی بانک یا بانک شهری کار میکنم. That's interesting. دلچسب است. said Olivia. اولویا گفت که دلچسب است. Do you live in Boston? آیا در بوستون زندگی میکنی؟ Yes, برای I have an apartment near the river. من یک آپارتمان نزدیک دریا دارم. I told her the street. سرکش برش گفتم. Wow, that is an expensive part of Boston. Wow, این یک بخش قیمتی باستان است. I looked at my watch و ساعتم نگاه کردم. It is late. ناوقت است. Time to go. وقت رفتن است.
I can drive you home, she said. او گفت من تو را به خانه میرسانم. I live near you. نزدیک شما زندگی میکنم. She smiled. او تبسم کرد. Her eyes were very blue. چشماش بسیار آبی بود. سوال پنجم. What does Olivia do? Olivia چی کار میکنه؟ خب Olivia works in real estate. در ریال استیت کار میکرده. Apartments and houses. آپارتمان ها و خانه ها. What does the man do? مرد چی کار میکنه؟ مرد works for Citibank. مرد در بانک شهری کار میکنه. Where does he live? او کجا زندگی میکنه؟ He lives the Boston. He lives in Boston. در بوستون زندگی میکنه. He has an apartment there. اونجا یک آپارتمان داره. Where does Olivia live? Olivia کجا زندگی میکنه؟ She lives near him. او نزدیک این مرد زندگی میکنه. پارت 3 بخش 3 گفته her car was in the parking lot. It was an Audi TT. موترش در توقفگاه بود. Audi TT بود. Nice car, I said. من گفتم موتر زیبایی است. موتر زیبایی. She drove fast. بسیار تیز رانندگی کرد. Very fast. بسیار تیز. She stopped outside my apartment. خارج از آپارتمانم توقف کرد. We said goodbye and I gave her my phone number. ما خداحافظی کردیم و برش شماره تلفنم دادم. The next morning there was a text message from Olivia. صبح بعد یک پیام متنی از اولویا بود. I really want to see you again. اینجا کلمه see مخفف see میشه و you هم مخفف you. اما واقعا میخوایم تو را دوباره ببینم. Friday جمعه. On Friday morning در صبح جمعه she called me. برام زنگ زد. I have 2 tickets for you ma concert tonight. برای کنسرت امشب یویو ما 2 تیکت دارم. Can you get them from the box office at 7:15? میتونی اونها را از باکس دفتر در ساعت 7:15 بگیری؟ We can meet at the theater cafe at 7:30. میتونیم در ساعت 7:30 در کافه خانه سینما ملاقات بکنیم. The concert starts at 8. کنسرت ساعت 8 شروع میشه. سوال 9. What kind of car does Olivia have? چی نوع موتر اولویا داره؟ میگیم an Audi TT. یک Audi TT. What did she write in the text message? چی نوشته کرد در پیام متنی؟ She write that she really wants to see him. واقعا میخواد او را ببینه. What did she have tickets for? تیکت برای چی داشت؟ She has tickets for you ma. Where did she want to meet him? What time? کجا میخواست او را ملاقات بکنه؟ در کدام زمان؟ She wanted to meet him at theater cafe at 7:30. در کافه خانه سینما در ساعت 7:30. و گفته I arrived part 4 بخش 4. I arrived at the theater at 7. من به سینما یا با محل نمایشگاه در ساعت 7 رسیدم. I got the tickets. تیکت ها را برداشتم and I waited in the cafe. و در کافه منتظر موندم. I read the newspaper. روزنامه خواندم. Olivia didn't come. Olivia نیامد. I looked at my watch. It was 7:45. به ساعتم نگاه کردم. 7:45 بود. I looked at my phone. بس تلفنم نگاه کردم. There was a text message. یک پیام متنی بود. Sorry. ببخشید. In a meeting. در جلسه. See you in the theater. در سینما میبینم. Leave my tickets at the box office. اما تیکت مرا در دفتر باکسی بگذار. خب در باکس دفتر بگذار. I left her
ticket at the box office and found my seat. تیکت در باکس دفتر گذاشتم، رها کردم یا گذاشتم، قرار دادم و چوکی ما پیدا کردم. The concert started but Olivia didn't arrive. کنسرت شروع شد اما اولویا نیامد. At 9 ساعت 9 I called her. برای زنگ زدم but her phone was off. تلفنش خاموش بود. I sent her a text. برایش یک متن فرستادم. Where are مخفف are است و you هم که پیشتر کار کردیم you. Where are you کجا هستی؟ I was angry. قهر بودم. I left the theater and went home. سینما را ترک کردم به خانه رفتم. I opened the door of my apartment. دروازه آپارتمان را باز کردم and turned it on the light. چراغ را روشن کردم. سوال 13. What time did he arrive at the theater? چه ساعتی او در تئاتر رسید یا مو سینما در سینما رسید؟ گفته at 7. He arrived at 7. What happened at 7:45? What did the man do? ساعت 7:45 چی اتفاق افتاد؟ مرد چی انجام داد؟ میگیم at 7:45 he was waiting at the cafe of theater but she didn't come. Then he sent her a text message. What did the man do at 9? ساعت 9 چی کار کرد؟ At 9 he called her again but her phone was off. What did the man do after that? مرد بعد از او چی کار کرد؟ He was angry. He left the theater and went home. خب امیدوار هستم که تا اینجا فهمیده باشین. حالا بیایم در بخش B از این گفته Why didn't Olivia come? چرا اولویا نیامد to the theater به سینما؟ What do you think? چی فکر میکنی؟ Now listen to the end of the story. What happened? حالا با خاتمه داستان گوش بگیرین چی اتفاق افتاد. از شما سوال کرده What do you think? چی فکر میکنین؟ چرا اولویا نیامد در کنسرت؟ فکر نظر شما چی است؟ از شما خواسته. In my idea ما فکر میکنم there are many different opinions. There are many different thoughts that comes in our mind. بسیاری از افکار یا نظریه است که در ذهنی انسان میآید. For example به طور مثال one of them یکی از آنها I think من فکر میکنم she is a thief. او خانم یک دزد است. The second one is maybe she had a problem. maybe شاید او یک مشکل داشته باشه. The third reason is maybe she was strict on the meeting. در جلسه گیر کرده بود. فکرهای زیادی میشه باشه. حالا ببینیم به شش به خاتمه داستان که چی اتفاق افتاده. بیست و چهار. اینجا ببینید. من گفته I opened the door of my apartment and turned on the light. دروازه آپارتمان رو باز کردم، چراغ رو روشن کردم. اوه نه خیر. My apartment looked very different. آپارتمان من بسیار متفاوت به نظر میرسید. There is no TV, no radio. تلویزیونی نبود، رادیو نبود. There weren't any picture of my walls. تصاویرات در دیوالم نبود. I went into my bedroom. به اتاق خوابم رفتم. My laptop wasn't there. لپتاپم اونجا نبود. But there was a nice smell. اما یک بوی خوبی بود. Chanel number 5. پس چی بوده خانم؟ خانم قطعاً دزد بوده. زمانی که در سینما ای رفته منتظری از او بوده با استفاده از این فرصت آمده خانه از ایره چی کار کرده؟ چور و چپاول کرده. در قسمت 3 از گرامر داریم simple past more irregular verbs است. گفته find simple past پیدا بکنین
گذشته ساده را of these irregular verbs in the series از این فعل های بی‌قاعده که در داستان است. ببینید سی شکل گذشته سی چی میشه؟ سا. این حالا میبینیم یک بار اینا را براتون بگم که بهتر متوجه شین. سا شکل گذشته دیدن است. لفت شکل گذشته ترک کردن است. ست شکل گذشته گفتن است. سات شکل گذشته نشستن است. تات شکل گذشته فکر کردن است. بات شکل گذشته خریدن است. تولد شکل گذشته گفتن است. دروف شکل گذشته رانندگی کردن است. گیف شکل گذشته دادن است. فاوند شکل گذشته پیدا کردن است. سند شکل گذشته فرستادن است. خب اینجا ببینیم گفته سی شکل گذشته چی میشه؟ سا. لیو چی میشه؟ لفت. سی چی میشه؟ said. said چی میشه؟ sat. think چی میشه؟ thought. buy چی میشه؟ bought. tell چی میشه؟ told. drive drove. give ببخشین خب gave. gave. find میشه found. send میشه sent. خب بریم به صفحه 112 کتاب در مورد فعلای به قاعده یک ذره دیگه معلومات ببینیم دیگه چی داریم. اینجا گفته simple past more irregular verbs افعال به قاعده گذشته ساده افعال به قاعده بیشتر. اینجا شکل اساسیشون است بیس فرم است. پس گذشته است و این هم پس که این مثبت است این منفیش. buy خریدن. bought خرید. didn't buy نخرید. drive رانندگی کردن. drove رانندگی کرد. didn't drive رانندگی نکرد. find پیدا کردن. found پیدا کرد. didn't find پیدا نکرد. give دادن. gave داد. didn't give نداد. leave ترک کردن. left ترک کرد. didn't leave ترک نکرد. say گفتن. said گفت. didn't say نگفت. see دیدن. saw دید. didn't see ندید. send فرستادن. send فرستاد. didn't send نفرستاد. sit نشستن. sat نشست. didn't sit ننشست. tell گفتن. told گفت. didn't tell نگفت. think فکر کردن. thought فکر کرد. didn't think فکر نکرد. گفتن remember that the irregular simple past verbs do not end in ed. و یاد داشته باشین گفته افعال به قاعده در گذشته ed یا d نمیگیره. use the irregular past form only in positive. فقط شما به قاعده هاشون در گذشته استفاده میکنین. در جملات مثبت استفاده میکنین. نه در جملات منفی و سوالیه. چطور؟ ببینید اینجا باد شده. دوباره وقتی که ما منفی کردیم بای پس آمده در حالت اول قرار گرفته. ببینید اینجا از وقتی که از دیدن استفاده کردیم. اینجا هم که همون جمله که پیشتر گفتیم remember به یاد داشته باشین that be, do, get, do and have are also irregular. به یاد داشته باشین که be, do, get و go و have اینا چی هستن؟ همچنان به قاعده هستن. خب اینجا هم که حل است چیزی نداریم. صفحه 131 گفته قسمت دی irregular verb است افعال به قاعده است. بریم ببینیم که اونجا چی داره. irregular verb اینجا داریم. ببینید افعال به قاعده است صفحه 131. تمام از رو میخوانم ترجمه میکنم و اینی را شما باز تکمیلش بکنین. با گذشته گفته اینه cover the past column practicing them. اینا را اینجا مثلا گفته یه سردی تمام از گذشته است. شما با گذشته تبدیل میکنین. he was, they were. این یا شکل حال است. این شکل گذشته از این است. هر ببینین is شده was, are شده were. من اینا را ترجمه میکنم.
ایناش که برشون ساده میشه. ببینین begin آغاز کردن، break توقف کردن یا وقفه دادن یا شکستاندن، buy خریدن، can توانستن، come آمدن، do انجام دادن، drink نوشیدن، drive رانندگی کردن، eat خوردن، find پیدا کردن، get به دست آوردن، give دادن، go رفتن، have داشتن، hear شنیدن، know فهمیدن یا دانستن، leave ترک کردن، lose از دست دادن، make ساختن، meet ملاقات کردن، pay پرداختن، read خواندن، write سوار شدن، say گفتن، see دیدن، send فرستادن، sit نشستن، sleep خواب کردن، speak صحبت کردن، swim آب بازی کردن، take گرفتن، tell گفتن، think فکر کردن، wear پوشیدن، write نوشتن. ببین تمام از یا گذشتش که اینجا هست. swim swam شده، speak spoke شده، sleep sleep به همین روش. خب بیایم در اینجا هم گفته listen and say the sentences in the past simple past گوش بگیرین و جملات در گذشته بگوین. گفته he drives to work او به کار رانندگی میکنه، گذشتهش میشه he drove. به طور مثال برای شما میگه که he likes her او را خوش داره، شما با گذشته تبدیل بکنین چی میگیم he liked her. یا چون بقاعده است از بقاعده استفاده میکنیم میگیم she leaves a message او یک مسیج اعلام ترک میکنه یا میگذاره، با گذشتهش تبدیل بکنیم میگیم she left a message. خب به همین روش برای شما جمله میده، شما جمله رو با گذشته تبدیل میکنین. در قسمت 4 از pronunciation است silent consonant های صامت است. listen and repeat the words practice saying them. اینجا بعضی کلمات داریم که بعضی حرفاش اصلا خوانده نمیشه. وقتی خوانده نمیشه چرا در جملاتمون میاره، چرا در کلماتمون میاره، چرا در وسط کلمه میاره؟ به خاطر از اینکه معنا بوده. ببینین اگر این باد شده جی اچ خوانده نشده، اگر من جی اچ بخوانم باهت میشه. اگر من جی اچ نتم در جمله در کلمه چی اتفاق میفته؟ کلمه ما خوانده نمیشه، معنی نمیده. اون چیزی که ما تصور داریم مورا بر ما نمیده. نیو هر زمانی که پیش از حرفی ان که بیایه که خوانده نمیشه. new knife. listen تی خوانده نمیشه listen. school h اینجا خوانده نشد. talked اینجا ال خوانده نشد نمیگیم talked. walked بازم ال خوانده نشد. Wednesday دی خوانده نشد نمیگیم Wednesday. root شکل گذشته نوشتن است. ببینید هر زمانی که پیش از حرف آرمان W داشته باشیم W خوانده نمیشه. The lesson practice the sentences. گوش بگیرین تمرین بکنین جملات. He talked and we listened. او صحبت کرد و ما شنیدیم. They weren't at school on Wednesday. آنها روز چهارشنبه در مکتب نبودند. She walked to town and bought a sandwich. به شهر قدم زد و یک ساندویچ خرید. I knew Tom wrote the text. میفهم تام متن نوشت. Ask and answer the question in pairs. Use the words with the silent consonant from A. بپرسن پاسخ بده مختلف سوالات و با استفاده از کلماتی که در اینجا خواندیم صامت بود استفاده بکنین. اینجا سوالی که هست گفته What did you think of a story in 2A؟ در مورد قصه 2A چه فکر میکنین؟ شما هم در جواب میگین I thought it was a very interesting story which I heard. بسیار قصه من فکر میکنم بسیار قصه دلچسب بود، قصه که من شنیدم. When did you know the woman in the story was a thief؟ چه زمانی فهمیدین که خانمی که در این داستان بود یک دزد بود؟ میگیم I knew she was a thief in part 4. من فهمیدم در پارت 4. یا میگیم the end of the part 4 I knew that she was a thief. What did the man and the woman buy؟ مرد و خانم چی خرید؟ The man bought the coffee and she bought the tickets for the concerts of Yuyuma.
چهارم گفته look at the text messages in the story. What they write. آنها چی نوشتن؟ گفته میگیم he wrote where are you and she wrote I really want to see you again. امیدوار هستم که درس فهمیده باشین و به درستی کامل درک کرده باشین. لغات‌های بی صدا رو که اینجا خواندیم، بعضی حرف‌ها بعضی حروف داریم در بعضی کلماتمون که خوانده نمیشه، فقط به خاطر از اینکه معنی کلمه ما رو برام بده در کلمه جاگزین میشه و استفاده میشه. این بود از درس 11 بی از کتاب استارتر امریکن انگلیش فایل. تا درس بعدی الله یار و یاور شما.